سلام عرض میکنم خدمت شما دانشجویان عزیز رشته اتاق عمل و همه عزیزانی که ویدیوهای بنده رو دنبال میکنن. توی این ویدیو میخوام در مورد کاتترهای ورید مرکزی صحبت کنیم، یا CVC ها یا سنترال وین کاتتر، یعنی مخفف اینه. این کاتترها چه کاربردهای مختلفی دارن؟ توی اتاق عمل یک سریاش رو باید بیارن توی اتاق عمل بذارن، یه سریاش هم میشه حالا توی اورژانس هم گذاشت برای بیمار. اینا به خاطر اینکه خیلی شکلشون شبیه همه و همینطور میشه به جای همدیگه بعضی موارد استفاده بشن، و مورد سوم اینکه عملکردشون خیلی مشابه همه، خیلی وقتا بچه‌ها اشتباه میگیرن اینا رو. من اینجا اومدم یک دستبندی کردم کلشون رو که شما دیگه قشنگ متوجه بشید که اینها به چه منظوری و با چه اسمی در واقع دارن استفاده میشن. اولیش اسمش CV-Line، CV-Line یا CVP یا کتدان هم بهش میگن. برای کسایی که یهو مثلا اومده تو اورژانس طرف میخواد خون خیلی زیادی بگیره، خون شما نمیتونید ازش رگی بگیرید، یا اینکه حالا مثلا اون عروقی که میخواید رگ پیدا میشه ولی کوچیکن، نمیتونید حجم زیادی از مایعات رو بهش بدید، مثل کسایی که چاقو خوردن، مثل کسایی که تو شوک هستن، اینا بهترین کار براشون گذاشتن CV-Line یا حالا آنژیوکت گرفتن از یک رگ بزرگه. ما هدفمون توی این کاتترها اینه که دسترسیمون به یک رگ بزرگ که به قلب نزدیک باشه فراهم بشه، یک رگ بزرگ که به قلب نزدیک بشه که از طریق اون بتونیم مایعات زیاد، خون، فراورده ها و همینطور تغذیه وریدی انجام بدیم. توی CV-Line یه کاربرد دیگه هم داره، اندازه‌گیری فشار قلب راست، که اینو برای بچهای بیهوشی کاربرد داره. شما یه بیماری ممکنه بیاد توی اتاق عمل، بعد به جراح میگن که، حالا جراح به بیهوشی میگه که خونریزیمون زیاده، بیمار حالا شخصی بوده که مثلا از ICU اومده، رگاش خیلی خوب نیست، اینجور بیماری کاندید گذاشتن CV-Line. این CV-Line رو شما خیلی باش کار ندارید، مگر اینکه درخواست بدم به جراح و بخوام مثلا برای بیمار بذارن. در مواردی هم میذارن، خود جراح عمومی برای بیمارای خودشون میارنشون تو اتاق عمل یا توی ICU براشون میذارن، که سه تا کاربرد اصلی برای بیمار داره: تزریق دارو، مایعات و همینطور تزریق وریدی یا TPN. TPN میشه Total Parenteral Nutrition یا تغذیه از طریق عروق. یه مورد دیگرش هم اضافه کنیم اینجا برای بچه های بیوشی که میخوان میزان فشار قلب راست رو بگیرن. کاتتر بعدی اسمش کاتتر دیالیزه، خیلی شبیه این CV-Line، فقط پورتاش کوچیک‌تره. یعنی این کاتتر دیالیز رو یه جوری ساختن که بتونه راحت هم خون رو از خودش بیرون بیاره که گلوبول‌ها آسیب نبینن، هم اینکه رفت توی دستگاه دیالیز و برگشت وارد خون وارد بدن بیمار که میشه مجدد اون گلوبول‌ها آسیب نبینن. پس باید یه لوله بزرگی باشه، تقریبا بزرگتر از این یکی. کاتترهای دیالیز بعضی موقع کوتاه مدته، طرف میبینی یهو دچار ATN شده. ATN به معنی acute tubular necrosis هست، یا رنال فیلر اکیوت، یا یهو از کار بیفته کلیه. تو این مورد ما میایم سریعا یه دونه کاتتر دیالیز میذاریم. فکر میکنم این اسم شالدون رو فقط شما توی ایران بشنوید، من اصلا در موردش هیچ جایی مطلبی ندیدم. بهش میگن کاتتر دیالیز ولی توی اتاق عمل ما بهش میگن شالدون. حالا من گفتم شالدون، همین کاتتر دیالیزه. که این کاتتر دیالیز کوتاه مدتش برای کسایی که یهو کلیهشون از کار میفته، شما فکر کنید بهش داروی خاصی میزنن، بیمار خون خیلی زیادی از دست میده، بعدش وارد فاز ATN میشه، اینها براشون یک کاتتر میذارن، اسمش همین شالدون رو به همین میگن، شالدون رو به این کوتاه مدته میگن. بلند مدتیش اسمش پرمیکته. پرمی حالا از دو تا کلمه تشکیل شده، کت که به معنی گرفتن رگ، پرمی از کلمه پرمننت اومده یعنی دائمی. برای کسایی که میخوایم به صورت دائمی یک
دسترسی ورید بزرگ داشته باشیم که براشون دیالیز انجام بدیم، پرمیکت میذاریم. اینا دقیقا مشابه همن، فقط توی تکنولوژی ساختشون با هم فرق دارن، که شما توی اتاق عمل که میاد روی خودشون نوشته که پرمیکت کدومه، شالدون کدومه. منم حالا اینجا بهتون عکسام نشون میدم. پرمیکت ها یک حالت کاف دارن، شالدون هم داره، کاف داره، ولی توی تکنولوژی ساخت این کوتاه مدت، یعنی شالدون ما یا همون کاتتر کوتاه مدت ما، توی بدن بیمار بیشتر از مثلا حالا 2 ماه نمیتونه بمونه، 1 ماه تا 2 ماه معمولا میتونه این بمونه. سریعا یا براش پرمیکت میذارن یا براش فیستول شریان و ورید، که اون دیگه من عملش رو گذاشتم براتون، میتونید توی وبسایت هم ببینید فیستولش ورید به شریان. خب یه نکته اینجا گذاشتم، گفتم که کاتتر دیالیز میتواند 2 راه یا 3 راه باشد، اصل کارش بر 2 راه بودنه، ولی اخیراً شرکت‌ها اومدن یه آپشن جدید هم اضافه کردن که 3 راهشون کردن. این 3 راه بودنش باعث میشه که از این راه سوم شما بتونید دارو تزریق کنید، ولی کاتتر دیالیز در واقع 2 راهه. سی وی لاین ها میتونه 3 راه باشن، 2 راه باشن، مثلا لایناشون خیلی میتونه متنوع باشه. بعضی هم مثلا میبینید برای ترمومتر هم استفاده میکنن از این سی وی لاینه. سی وی لاین میتونه پس راه مختلفی داشته باشه. کاتتر دیالیز میتونه 2 راه یا 3 راه باشه، ولی پایش 2 راه بودن، 2 تا راه بزرگه. پورت سوم اینجا نوشتم برای تزریق دارو. یه وسیله ما داریم به اسم پورت کات. این پورت کات فقط برای تزریق داروهای شیمی درمانیه. کسایی هستن که میخوان به صورت دائم براشون رگ بگیرن تزریق دارو کنن، اینا دیگه لازم نیست شما ازشون خونه بگیرید. الان شما شاید براتون سوال باشه چرا برای اینا همون مثلا کاتتر دیالیز نذاریم. کاتتر دیالیز خود 2 تا راه داره، یکی برای تزریق خون، یکی برای گرفتن خون. این بیمارا که نمیخوان خونی رو ازشون بگیریم، خب فقط میخوایم بهشون تزریق دارو کنیم. اینا هم میان یه وسیله ای رو، حالا کل کاراشون شبیه ایناست، فقط با این تفاوت که یک حالت پاکت درست میکنن، جیب درست میکنن زیر پوست، یه وسیله از اونجا میذارن. حالا عکسشو میبینیم، فیلمش هم با هم میبینیم که به چه شکلی اون رو قرار میدن. از اینا، از نمونهای جدیدش میشه خونم گرفت، یعنی آزمایش خون اینا میشه گرفت. کاتتر PICC یا Peripheral Inserted کاتتر، این کاتتریه که زمانی میخوایم ازش استفاده کنیم که میترسیم به توراکس آسیب برسونیم، چرا که یکی از عوارض سی وی لاین گذاشتن و شالدون آسیب به توراکسه. توی اینها ممکنه شما نیدلتون یهو بره داخلتر، باعث ورود خون یا ورود در واقع هوا به داخل ریه بشید که عارضش میشه هموتوراکس یا نوموتوراکس. این هم از طریق اندام، مثلا از بازو میان یک رگ مثل بازیلیک یا سفالیک رو پیدا میکنن، از طریق اون لوله رو میفرستن تا ورید، به حالا مثلا اجوف فوقانی یا قلب راست میفرستن نزدیک اونجا، که این کاتتر خیلی کم کاربرده و توی اتاق عمل خیلی کم میبینیمش. مورد دیگه، حالا بریم عکساشو ببینیم با هم دیگه. عکس اول شالدون، این کاتتر موقت ما بود، کاتتر دیالیز موقت، میبینید که 3 راهه، این برای شریان، این برای ورید، این هم برای تزریق دارو. پرمیکت رو ببینید، پرمیکت حالا میتونه 2 راه یا 3 راه باشه، فرقی نداره، ولی پرمیکت حالا یه بالون هم اینجا داره و خیلی شبیه شالدونه. ببینید خیلی شبیه، ببخشید این قبلی اومد، خیلی شبیه همن این دوتا، دوتاشون هم فلکسیبلن، دوتاشون هم میزنن و توی روی جلدشون معمولا میزنه. تفاوت آنچنانی توی ساختارشون یا توی شکلشون که در لحظه اول میخوای ببینید پیدا نیست، ولی توی تکنولوژی بافت اینها هست، یعنی جنس اینها فرق داره با این یکی، این موقته. مورد بعدی سی وی لاین یا کدانه، که میبینید قطر این لولهش خیلی کمتر از این یکیه. این چون میخوایم خون رو از بدن آدم بکشیم و مجدد تزریق کنیم بزرگه، ولی این کوچیک‌تره. این دیگه کاربردهای مختلف داره، تزریق سرم، غذا، نمیدونم هر چیزی که، حالا غذا منظورم موادی که میشه از طریق سرم داد. مورد بعدی پورته. ببینید پورت بازم مثل قبلی‌ها یه لوله داره، این میاد زیر
استخون سینه میاد روی قسمت سینه بیمار، میذاریم زیر پوست این رو، بعد از طریق نیدل خودش بهش دارو تزریق میکنیم. این هم وصل میشه به چی؟ وصل میشه، حالا فکر کنید توی این سرنگ دارو هست، این رو وصل میکنیم به این قسمت، خب یعنی میزنیم داخلی، مثل یک تزریق عضلانی میزنیم این قسمت، دارو رو وارد بدن میکنیم، از طریق این لوله میره میریزه توی در واقع رگ بیمار. مورد آخر هم پیک بود که PICC Peripheral Inserted Central Catheter، من این سنترال نگفتم، یا پیک بهش میگن، یه دونه سیاش کم میشه، فقط میشه Peripheral Inserted Catheter، که این هم این شکلیه، میبینی که لولش بزرگتر از این، دقیقا مشابه کار سیویلاین رو انجام میده. اینو میبینید این بنفشه، در واقع این لوله، این پیک رو با این یکیه، فقط این رو از گردن یا در واقع ورید حالا سابکلاویان یا در واقع فمورال، حالا فمورال خیلی کمتر، بیشتر از گردن میذارن، ولی این رو میشه از طریق عروق محیطی یا پریفرال گذاشت. توی عروق محیطی این فقط گفتم خدمتون که مزیتش اینه که ریسک آسیب به ریه رو ما کم کردیم با این کار. اینم میبینید باز سه تا پورت داره، یکیش برای حالا تزریق هر چیزی که کارهای سیوی لاین بود، اینم انجام میده. خب بریم ویدیوها رو یک انیمیشن ببینیم کلا به این شکل که چجوری ما دسترسی پیدا میکنیم به ورید مرکزی، بعد دونه به دونه همه این چیزهایی رو که خدمت شما عرض کردم ویدیوهاشون رو میذارم. خب اینجا ما میخوایم یک انیمیشن ببینیم. بیمار رو توی حالا اتاق عمل، زمانی که رفتیم ویدئوهای اتاق عملش رو ببینیم اونجا توضیح خواهم داد. این ادامهش میشه انیمیشن. پروبی که دست جراح میبینید یک پروب سونوگرافیه. پروب سونوگرافیه که وسیلهاییه که ما میخواییم که ورید رو از شریان تشخیص بدیم. بعضی جراح هم هستن که به تجربه خیلی حرفه‌ای هستن و از این استفاده نمیکنن. خب یه نیدل بلند توی ستش هست برای پیدا کردن رگ ما، یه ورید میخوایم پیدا کنیم. اینجا ما اصلا کاری به شریان نداریم، کاتترهای شریانی اصلا کاری به بچه های اتاق عمل ندارن، بچه های بیوشی فقط یه آتریال پرشه میگیرن که کاری به ما نداره. برای این مورد ما میایم یه دونه، حالا توی ست ما یه دونه نیدل بلند هست. چرا بلنده؟ به خاطر اینکه بعضی ما ممکنه حالا ما بریم از شریان فمورال ورید فمورال بخوایم این ورید بزرگ رو پیدا کنیم. وریدهای بزرگ ما حالا یا ورید حالا فمورال میتونیم بذاریم، یا میتونیم از سابکلاویان بذاریم، یا میتونیم از ژوگولار بذاریم. یه ورید، این سوزن بلندش به این خاطر، بعضی اشخاص ممکنه حالا چاق باشن، شما بخواید این رو توی عمق ببرید. خب اینجا میبینید که پروب سونوگرافی ما داره به ما نشون میده که ورید کدومه، شریان کدومه. همزمان جراح سرنگش رو میاره بالا، یه وکیوم ایجاد میکنه، میره داخل، مثل رگگیری، این رگگیری این تا اینجاش. خب رگ بزرگ ما پیدا شد، زیرش هم شریانه. اینجا برای همین سونوگرافی استفاده میشه تا بفهمن کجا شریان و کجا وریده. خب بیرون میارن، اینجا یه نشونه‌ای شما ممکنه ببینید. اگه بعد اینکه سرنگ رو بیرون میارید خون اینجوری جت نکرد، نگاه کنید این خونه داره جت میکنه، این معلومه توی شریانه، ببینید توی شریان. ولی اگه زمانی که خونریزیش خیلی کند بود، متوجه میشید که توی وریده. حتی توی زمان رگگیریتون، بعضی ما ممکنه از آرنج رگ بگیرید، تو موارد ممکنه رگ یهو جت کنه بیرون. اصلا جت کردن رگ یکی از نشونهای اینه که رگ داخل شریانه. خب یه دونه گاید وایر داره، همه اینا توی ست هست. گاید وایر ما رو از داخل این سوزنه نیدل ما میفرستن داخل، بره داخل. نگاه کنید نوکش هم به یه شکلیه که به هیچ جای آسیب نمیرسونه. اگه جلوش حالا گیر بود، جراح مجدد میکشه عقب و باز اون رو میفرسته داخل. بعد ببریم بذاریمش این قسمت. فقط الان ممکنه براتون سوال بشه خب این چه وسیله‌ایه که دارن میذارن؟ سیویلاین، کاتتر دیالیز، نمیدونم پرمیکت، کدومشه؟ همشون همینن. همه چیزایی که تا حالا گفتیم همشون همینن، الا اون پیک. پیک فقط از عروق دست میذاریم، یعنی بازیلیک و سفالیک. اونم باز نهایتا میاد اینجا. با همشون فرم کارشون یکیه، با یه دونه سوزن رگ رو پیدا میکنن، یه وایر، یه گاید وایر میفرستن. نگاه کنید این گاید وایره
اگه خراب بشه این شکلی میشه، ولی معمولا شرکت ها خوب میزنن اینا رو و مشکلی نیست. زمانی که ما به قلب راست نزدیک میشیم، به دهلیز نزدیک میشیم، اینها شروع میکنه به پی وی سی انداختن. روی مانیتور ما متوجه میشیم که وایرمون نزدیک قلب شده، نزدیک به قلب راست. حالا این ویدئو یک شرکتی بوده که حالا داره برای خودش هم یه مقداری تبلیغ میکنه و وسیله جالبی داره. اینجا سرنگ رو بس کرد، همون نیدلی بود که ما داشتیم. این انتهاش اومدن یه کار جالبی کردن، اومدن یه حالا سوزن این سرنگه وصل میشه. از این ور دیگه شما لازم نیست بیاید این سرنگه رو در بیارید و خونریزی داشته باشید و یه خورده سخت بشه کارتون. از این ورش میایید گاید وایر رو میفرستید داخل. نگاه کنید، گاید وایر بود زدیم اون قسمت، حالا از این قسمت میفرستیم. و یه دونه حالا فرمای جدیدترش هم اومده، دیگه این شکلی نیست، دوراهی نیست، همون خود ته همین سرنگ ما بعد اینکه خون اومد داخل سرنگ، انتهای این جای گاید وایر رو داره، از وسطش رو سرنگ رد میشه، یعنی کانوله هستین. این از همشون بهتره. خب کار ما تا اینجا فعلا درست بوده و مشکلی نداریم. میایم نیدل رو در میاریم، گاید وایر رو سر همونجا نگه میداریم یه مقداری. اینجا شما یکی از کارهایی که باید انجام بدید، بعضی موقع جراح بهتون میگه که این نگه دارید، مواظب این گاید وایرتون باشید که محلش تغییر نکنه. اون جایی که گذاشتن جای درستیه، اینجا دستتون نگه میداری این گاید وایره بیرون نیاد زمانی که میخوان روش حالا دیلاتور سوار کنن. این دیلاتوره، دیلاتور برای باز کردن یه مقداری پوسته و همینطور رگ. ببینید دیلاتور میره تو. اگه ورود دیلاتور سخت بود، خب یه توی همین ستشون یه دونه تیغ بیستوری هم میذارن، از اون تیغ استفاده میکنه جراح و مقداری اون رو باز میکنه. راحت رفت داخل. این دیلاتور اول ما، یعنی گشاد کننده عروق. خب اینجا دیگه ما میایم کاتتر اصلیمونو میذاریم، حالا یا سیویلاینمون هست یا شالدون یا پرمیکت یا پورت، هر چی هست میذاریم روی گایدوارمون که سوار بشه روی اون، اون جایی که لازم داریم وایسه. این حالا یه سیویلاینه، چون هم قطرش کمتره هم لولاش کوچیکن. خب این که رفت داخل، میبریم حالا برای گردن گفته تا 15 میریم داخل. اینا خیلی به ما ربطی نداره، خود جراح انجام میده اون جایی که لازم هست. شما هیچ وقت سیویلاین نخواهید گذاشت، کار شما نیست، خود جراح انجام میده. ولی خب برای خودتون بدونید که اینا رو تا عدد 15 میبرن داخل. خب گفته که گاید وایر رو 2-3 سانتی متر بیارید عقب، اگه نشود یه مقداری خود کاتتر رو بیارید عقب که بعد گاید وایر بیرون بیاد، که این هم نکته جراحیه. خب الان ما کاتترمون سر جای خودش قرار گرفته، میایم و پورتامون رو یه بار تست میکنیم، خون میکشیم بیرون ببینیم توشون در واقع خون میاد یا نه، توشون سرم تزریق میکنیم و حالا این سراح برای کارهایی که لازم دارن میذارن، این در پوشای این قسمت ها رو هم قرار میدن. خب تا اینجا شد سیوی لاین یا پورت یا شالدون، هیچ کدوم فرقی ندارن با هم دیگه، فقط یه نکته کوچیکی هست. ببین این بیمار حالا شاید مثلا 10 روز این سیویلاین رو نگه داره، 3 روز نگهش داره، 2 روز نگه، اصلا مهم نیست، موقته، توی گردنش خیلی اذیتش نمیکنه. ولی شما اگه بخواید یه پرمیکت رو اینجوری برای بیمار قرار بدید که مثلا طرف میخواد چندین سال اون پورت رو توی بدنش، اون پرمیکت رو توی بدنش نگه داره، نمیشه اینجاش باشه، این اصلا اذیتش میکنه موقع خوابیدن، موقع فعالیتش. میان از سینه بیمار خب یه تونل میزنن، این رو از زیر پوست رد میکنن، از اون ور درش میارن که فیلمش رو با هم دیگه خواهیم دید. اینجا هم دو تا سوتور میزنن که این تکون نخوره، از توی رگ بیرون نیاد. حالا این سری هم آموزشا داده بود در مورد پانسمانش که خیلی با ما کاری نداره. بریم وسیله‌هاشو ببینیم و بعدش هم جراحی‌هاش. خب اینجا توی اتاق عمل شما یک ست سیویلاین یا پورت یا شالدون یا پرمیکت، هر چی براتون باز میشه.
اینجا سیویلا اینه، همه وسیله هاشون دیدید که شبیه همن، خیلی تفاوتی با هم دیگه ندارن. بریم وسیله هاشو دونه به دونه ببینیم. خب اولین چیزی که اینجا میبینید یه پک داره برای یالا شان و اینا داره برای استریل کردن معلمه یا درب کردنش. وسیله های دیگه هم ایشون حالا دونه به دونه، اینم پانسمان آخر عمله، اینم داروی بی‌حسی. این شرکت ها برای اینکه این وسیله هاشون رو خوب بفروشن خدمات خوبی میدن بابت این وسیله ها. خب خدمات خوبی میدن. این گاید وایر ماست، در پوش داره، در پوشش رو در میارید، یه بار اون رو امتحان میکنید ببین عقب جلو میره. خب یه دونه هموستات میذارن، تیغ 20 توری 11، این هم هموستات ما. این هموستات ها خیلی جنسش خوب نیست، فقط یه بار مصرف هم پرتشون کنید، استفاده نکنید. مورد بعدی این ور، این هم یک حالت یه لوله اضافیه که میتونید بیارید پایین تر و ازش استفاده کنید، استفاده خاصی نداره. این اون سوزن از اون نیدل اصلی ماست که میره و رگ رو پیدا میکنه، به یک سرنگ کانولا وصله، اون سرنگ آبیه که خدمتون عرض کردن، این سرنگ های جدیده. این شرکت شرکت ارو، همینا توی ایران هست ازشون. خب خود کاتتر ما یا این الان سیویلاینه. فقط یک نکته من بهتون بگم، سیویلاین رو تونل نمی کنن. این تونل نمی کنن یعنی اینکه دیگه چون که موقته لازم نیست بیاید زیر پوست بیماری تونل بزنید، این رو از زیر پوست بیمار در بیاید، همونجا تو گردن میتونید بذارید. برای همین شرکت ها نمیان اون تونل ها رو بذارن. یکی از راه های شناختن این که این وسیله که دارید آیا کاتتر دیالیز هست یا سیویلاین اینه که از اون یه نیدل داره شبیه درن هموبک، حالا توی فیلم ها میبینیم، اگه از اونا داخلش دیدید متوجه بشید که یه چیزیه که موقته و یا برای دیالیزه یا به صورت طولانی مدته. سیویلاین از اونا نداره. این هم یه نکته در رابطه با شناختن این چیزا، این کاتترها. توی اینها قبل از عمل شما میاد سرم میزنید، اینم لیدوکاینه. خب دیگه چیا داریم تو این ست؟ اینم برای تزریق لیدوکاینه، اول اینکه میکشه، یکیش هم تزریق میکنه. اینم برای جای نیدل هاست، این یکی هم برای کاهش رطوبت داخل این ست هست. حالا یه سری وسیله اینجوری هم. اینم دیلاتور ماست. خب اینم دیلاتور ماست. خب دیگه چیزی ما نداریم، ببریم جلوتر ببینم وسیله چی داره دیگه. اینجا دیگه چیزی نیستش. نه خب بریم و اولین چیزی که توی اتاق عمل میبینیم، حالا احتمالاً شالدون رو ببینیم با هم دیگه که به چه شکلی اون برای بیمار تعبیه میشه، بعد بقیهشون رو هم دونه دونه میبینیم. خب بیمار اومده توی اتاق عمل، شما پوزیشنش رو ریورس ترندرنبگ، ببخشید ترندرنبگ میکنید، یعنی پاها به سمت بالا، بدنش سرش به سمت پایین، و اینکه تا چی؟ تا این وریداش پر بشه، وریدهای بالا تنه پر بشه، ورید اجوف فوقانی یا همون ژوگولار رو ما میخواییم بگیریم و بریم پایین. محل عملمون رو که میخواییم اونجا عمل انجام بدیم، استیر پک درپ و پرپ و درپ میکنیم و اینجا از لیدوکاین استفاده میکنیم برای بیهس کردن موضعمون. خب شما الان ستتون آماده است، همه وسیله هایی که لازم داری توی اون ستتون همونا کافیه، چیز اضافه ای لازم نیست. اینجا میخوایم براش یه دونه تونل هم بذاریم، یعنی اینکه این کاتتر دیالیزیه و به صورت موقت یا دائم قراره بمونه. حالا نوع موقت یا دائم بودنش رو خود جراح تعیین میکنه و روی بسته ما زده. ببین اون جاییه که میخوایم تونل بزنیم، نکنی از اینجا میخوایم بیایم تا اینجا. تونل زدن رو هم الان متوجه میشید منظورم چیه، حالا شاید براتون فهمش سخت باشه. تونل زدن رو اینجا خواهیم دید، فعلا اول میرن رگ رو پیدا میکنن.
خب این اون نیدل بلنده است که خدمتون عرض کردم. نیدل رو میبرن داخل ورید. خب اینجا که خون اومد یعنی که داخل رگ هستیم، مثل رگ گیری. حالا اینو از اون سرنگ خوبا ندارم، ببینید خون میاد بیرون و جت نمیکنه. سری میاد شما بهش گاید وایر رو میدید به جراح، با گاید وایر ایشون میرن داخل رگ. خب الان مانیتور میکنن یا با استفاده از سونوگرافی متوجه میشن که تا کجا رفتن داخل. هر موقع پی وی سی زد یعنی که گاید وایر جاش اوکیه. خیلی وقتا دیگه نمیخوان سونوگرافی استفاده کنن، از اون روش استفاده میکنن. خب اینجا یه مقداری میان و محل ورود دیلاتور رو باز میکنن که دیلاتور راحت بره داخل و کانال باز کنه، یعنی خود رگ رو باز کنه یه مقداری، چون این وایره کوچیکه. این همون تونلیه که گفتیم، یه برش 1 سانتی براش کافیه. یه مقداری از زیر پوست باز میکنیم، بهتره با خود قلابش انجام بشه نه با هموستات. یه مقداری باز میکنم پوست رو. حالا وایر سر جای خودش قرار گرفته، دیلاتور رو ما اینجا میان میزنیم. آها اینجا ببینید، اینجا همون قلابی که خدمتون عرض کردم، یه در واقع مثل درن هموبک که از داخل عضله میومدیم روی پوست در میومدیم، یه تونل میزنم با این وسیله. ببینید این تا اینجا میاد. تهش چی وصله؟ تهش همون درن ما وصل میشه، همون در واقع کاتتر ما وصل میشه. این کاتتر ماست، ببینید کاتتر الان انتهای این میله فلزیه که از وسط از زیر پوست رد شده، یه مقداری خمش میکنن که راحت تر بتونن بیرونش بیارن. این از کاتتر ما. اینجا هم یک کاف داره برای اینکه با بافت یکی بشه و موندگار بشه و تکون نخوره. خب این فعلا موقت، کاری بهش ما نداریم. میشورن اینا رو، سرم میزنن بهشون. بریم بقیه کارهای اون رگی که گرفتیم رو اینجا انجام بدیم. این باید راحت زیر پوست حرکت کنه، کافم زیر پوست قرار بگیره. کافم یه حالت زبری داره روی بدنه شالدون ما. خب این دیلاتور ماست، میره روی گاید، میره داخل رگ. ببینید جراح دستش رو همزمان میچرخونه و میره داخل رگ. یه بار رفت. بار دوم یه وسیله داریم اینجا به اسم شیت. خب شیت و دیلاتور بزرگتر با هم سوارن. اول یه دونه دیلاتور کوچیکتر میزنیم، فکر کنیم مثلا دیلاتور مثلا 5 رو میزنیم، بعد دیلاتور 8 رو میذاریم. این شیت و دیلاتور، این دیلاتور بعدی بود که نرفت داخل، مجدد یه بار دیگه میزنن و شیت و دیلاتور رو روی هم دیگه قرار میدن. این شیت و دیلاتور ماست، نگاه کنید. این بنفشه شیت بهش میگن که توش دیلاتوره. اینجا نگاه کنید، مثل اگه چیز کنیم مثل آرتروسکوپی، زمانی که میخواید برید داخل مفصل یا حالا مثلا لنز رو ببرید داخل مفصل، اونو با استفاده از یه شیت میبرید. این شیته باعث میشه که این کاتتره به راحتی قرار بگیره. برای سی وی لاین ما از شیت استفاده نمی کنیم، چون کوچیکه، یه دیلاتور بزنید خودش راحت قرار میگیره داخل رگ، ولی این بزرگه، راحت از پوست رد نمیشه بره داخل رگ. این رو میذارن اول، ببین این جنسش مقاوم پلاستیکه، میذارن داخل رگ. آکنید این رفت داخل رگ. روی چی سوار شده؟ روی همون گاید وایر ما. بعد وسطش همون دیلاتور ما بود، درش میارن. دیلاتور رو الان در آورد. الان این شیته داخله، شیته داخل میان و شالدون رو از تو شیلت اون شیت رد میکنن داخل. ببینید تا اینجا رفته داخل. حالا این شیته یک قابلیت داره، میشکنن، نگاه کنید میشکننش، دوتاش از کناره ها باز میکنن. حالا آروم آروم رو میفرسته داخل رگ، همزمان شیت رو هم باز میکنه. شما این رو نگه دارید کافیه. الان یه مقداری از شالدون بیرونه، اون رو هم فشار میدم میره داخل. نگاه کنید
تموم شد. الان شالدون از اینجا باز شده، یعنی تونل زده رفته داخل ورید. اینجا یه بخیه، اون بالا هم دو تا بخیه برای گرفتن پایه های شالدون. انتهاش هم میان ببینید خون میکشن بیرون، ببینن چه جوریه، ببین چه میزان خون زیادی میاد بیرون. با اینا هپارینه میکنن، با هپارین این کار انجام میدن. سرم ما هپارین است که اینا لخته نبنده. اینا هم گیره هاش لاکاش قفل میکنن که دیگه خونی بیرون نیه. خب در پوشاشو میذارن، اینا این سرم هپارین است، میزنن تا این خون داخل پورتای ما لخته نشه. اینا هپارین بود زد، این دوتا آخری، دوتا سرنگ دو سی سی هپارین بودن. چون میخواد دیالیز بشه اینا زود لخته میبنده. خب لاکاشو میبنده، دوتا درپوش داره مثل آنژیوکت، دوتا هم سوچور میزنه اینجا که توی محل خودش فیکس بشه. مقداری سرم میزنن اینجا رو تمیز میکنن که عفونت نکنه زود. اینم از انتهای عمل. خب بریم و مورد بعدی رو ببینیم با هم که در مورد گذاشتن پرمیکته. خب اینجا اپروچ فمورشه، باز مثل قبلیه، خیلی تفاوتی نداره. باز پیدا کردن ورید با استفاده از سونوگرافی، یا حالا ایشون پالت میکنه، یعنی پالپیت کردن، یعنی دست میزنه که ببینه پالس شریان کجاست، کنارش وریده، میره داخل یه مقداری لیدوکاین میزنه پیدا میکنه. حالا اون قسمت رو یه مقداری من زود رد کنم، اینا رو خیلی چیز نیست. این هم اون سرنگ اصلی ماست، شریان رو با این با استفاده از این پیدا میکنن، عقب میکشن و ببخشید ورید رو پیدا میکنن. ورید که پیدا شد، اولین چیزی که میذاریم چیه؟ وایر ماست. وایر که رفت داخل، یه مقداری سوچورمون رو، اون برشمون رو بزرگ میکنیم، دیلاتور رو میفرستیم داخل. اینجا دیگه تونل زدن و چیزی نداره، یه شالدونه، فقط میخوان از فمور برای بیمار بذارن. بعد خود کاتترمون رو میذاریم. مقدار رد کنم داخل. ایشون خودش مستقیم اومد و کاتتر رو برد داخل. میشد از اون شیت و اینا هم استفاده کرد که راحت‌تر باشه، ولی اینجا یه جوریه که یه زمانی، یه مقداری شما فقط بیاد برش این پوست رو زیاد کنید، خود شالدون هم میتونه راحت بره داخل. و یه ذره نرمه، سخت بردنش داخل. اگه اون شیت رو میزدن راحت‌تر میشد. خیلی این چیزایی که میبینید توی این ستا خیلی وقتا روتینی، حتما نیست که استفاده بشه، ولی استانداردش رو بهتون گفتم. اگه یه زمانی خواستن استفاده کنن به این فرمه، زمانی که خواستن تونل بزنن حتما دیگه باید شیت استفاده بشه، چون که قشنگ از زیر پوست در اومدید، اومدید اینور، اصلا شالدونه نمیتونه خودش بره داخل. ولی اینجا دیگه این شالدونه مستقیمه، رفت داخل، دو تا سوچور اینور میزنن، پورتا رو امتحان میکنن و بعدش هم گاید وایر رو در میارن. تموم شد دیگه، اینم از قسمت فمورالش. بریم پورت رو هم ببینیم تموم بشه دیگه مبحثمون. خب بچه ها اینجا میبینید که پورت خودش یه عمله، یعنی هموستات میخواد یک جایی برای پروتز درست کنید. باز مثل قبلی ها اصول کلی کارش یکیه، فرقی نداره، پیدا کردن رگ، گذاشتن کاتتر داخلش و وصل کردنش حالا به یک مخزن، که اون مخزنه ما از طریقش دارو میزنیم. چند تا حالا گالیپاد گذاشتن، وسیلاش زیاد نیست و عمل کوچیکیه، سنگین نیستین، ولی این عملی که میبینید یک چیز کاملا استاندارده، یعنی شاید از این نوع استاندارد بودن شاید برای یک ویدیو آموزشی بوده، ولی این سطح از استاندارد دیگه ماکسیموم استاندارد بودن یک گذاشتن یک پورته. وسیلا رو که میبینید اینجا توضیحشون رو خواهیم داد حین عمل دونه به دونه. ایشون اومدن از سیارم استفاده کردن، از پروب سونوگرافی استفاده کردن. میان اول لیدوکاین میزنن، لیدوکاین 1% زدن. هموستات
همزمان دارن روی مانیتور نگاه میکنن که ورید و شریان رو پیدا کنن. شریان توی سونوگرافی یک حالت آلارم قرمز میزنه. ایشون اومدن همون اول انسزیونشون رو زدن. فرقی نداره، شما بیاید نیدلتون رو بزنید، انسزیونتون اول بزنید، کارو حالا روتین خودشون اینجوری بوده. خب نیدلمون رو که زدیم، میخوایم بریم و رگ رو پیدا کنیم. ببینید این نیدل ماست، اینم ورید ماست، رفت داخل ورید، اینم فکر کنم شریان ما باشه، یا این یکی فکر کنم شریان ما باشه. این رو که گذاشتن مثل قبلی گاید وایر رو میذارن داخل رگ که بقیه وسیله رو از طریق اون بذارن داخل. نیدل رو دیگه الان میتونیم در بیاریم. الان ببینید گاید وایر رو که ایشون میخوان بذارن داخل رگ همزمان داره فلوروسکوپی میکنه، یعنی سی آرم رو ممتد داره میزنه که ببینه اون گاید وایرش کجا قرار گرفته. ببینید این گاید وایر ما تا این قسمت اومده. خب بعد این میایم چیکار میکنیم؟ میایم از دیلاتور 5 استفاده میکنیم، 5 فرنج و همینطور شیتش. این علاوه اینجا حتی شیت اینجا کاربرد نداره، فقط دیلاتور بزنید کافیه. خب تا اینجا کار ما انجام شده، میریم سراغ چی؟ میریم سراغ درست کردن پاکت یا همون جای پورت ما. این چند تا نمیدونم حالا میخواد گاید وایر بذاره، این اصولش همون یه دونه است، نمیدونم میخواد چی رو چک کنه. این اصلا لازم هم نیست، ولی میگم استانداردش استفاده از این وسیله است. کار ما اونور تموم شد، یه دیلاتور و یه شیت داخلشه، این هم جای پورت ما رو میخوایم درست کنیم. با استفاده از تیغ بیستوری 15 و هموستات میاییم و یک میزانی از باف رو باز میکنیم که اون وسیلمون رو اون زیر قرار بدیم. بعدم مثل شالدون که بهتون نشون دادم یه تونل میزنیم تا به این قسمت. باید بیهس بشه این قسمت. بیمارم الان بیداره، یه مقدار رد کنم جلوتر تا خب. این همون قسمتیه که دارن میخوان تونل بزنن، از اینجا تا اینجا میخوان تونل بزنن، همش رو بیهس کرد. خیلی بیهسی میزنه. پورت پاکت یا جیب پورت ما با تیغ بیستوری 15 میرن اینجا رو برش میدن در حد 3 سانته. اینجا برشش پوست زیر جلد رو میزنن تا روی عضله میرن، عضله رو کاری ندارن، اینو میزنن زیر زیر جلد. اینجا هم نوشته زیر لایه سابکوتانوس میذارن. برشمون رو که زدیم با انگشت هم خیلی وقتا میرن و به صورت بلانت دایسکت میکنن، یه پنس یا یه دونه حالا متس میبرن زیر زیر جلد و اون رو از عضله جداش میکنن. ببین اینجا جدا میکنن که یک فضای ایجاد بشه برای قرار دادن پورت. خب این دوتا قسمت رو دیگه این کار انجام میدن. ببریم جلوتر. خب دایسکشن هم با دست انجام میده که جای پورت تکمیل بشه جایگاهش. خب این پورت ماست، ببینید یه مخزن داره، یه لوله، یعنی لوله هم به این مخزن وصل میشه، یه طرف هست، اینو میخوام بذاریم اون زیر.
اینم لولش. حالا بیایم سراغ رگمون، دیگه جای اون رو درست کردیم، تونلمون رو الان میزنیم، لوله رو از اونجا رد میکنیم، یه گاز گذاشتن که خونریزیش بند بیاد. اینجا فقط این که ما توی شالدون می اومدیم، اول تونل رو درست می کردیم، شالدون رو از این زیر رد می کردیم و از اینجا می بردیم داخل رگ. اینجا می آیم اول رگ رو از این قسمت می گیریم، بعد از این ور رد می کنیم و وصلش می کنیم به پورت. این کاری که باز میکنن ورید رو بهش میگن ونوتومی، حالا ایشون اصطلاحش این پایین نوشته بود، باز کردن ورید رو بهش میگن ونوتومی، با استفاده از حالا یا دیلاتور یا این وسیله ها. پورت خیلی لولش بزرگ نیست، ببینید پورت خیلی لولش بزرگ نیست. حالا ایشون هم اومدن الان تونل رو اول زدن، فرقی نداره، شما میتونید از این ور اول بفرستید این ور، بعد از این ور بیارید. بعضیا میان این کار رو انجام میدن، من ویدیو ایشون رو ندیدم. تونل رو میزنن مثل همون شالدون، میارن بیرون، انتهاش رو همون اول میتونن وصل کنن به پورت، یا اینکه در بیارن کامل این رو، این آهن رو از این یکی جدا میکنن از شیلنگه، شیلنگر رو میفرستن داخل. یه ذره کنده من ببرم جلوتر. تا این رو ببینید یه کلمپ میزنه که زمانی رفت داخل ورید باعث نشه که خون ریزی زیادی داشته باشه. خب شیت اول رو در آوردن، شیت دوم اصلی رو گذاشتن، 8 فرنچه، این پایین نوشته 8 فرنچ، 8 فرنچ رو میزنن، دقیقا مثل همون شالدون گذاشتنه. الان اومدیم از پایین داریم میبینیم، میفرستیم داخل شیت، همزمان شیت رو باز میکنیم. ببین شیت رو باز میکنن، لوله رو میفرستن داخل. الان تیوب ما داخل رگه، از این ورم الان دیگه باید اینو اگه باز کنم باید خون بیاد. ایشون دیگه میخواد همه کاری رو با سیار من انجام بده. این ویدیو برای بچه های رادیولوژی بوده انگار، برای همین خیلی تاکید دارن روی عکس برداری ها و اون قسمت ها رو نشون میدن. ما حالا اون قسمت های مهمی که برای بچه اتاق عمل هست رو توضیح میدیم. خب انتهای این رو اومدن یه کلم زدن، اون میزان لوله اضافه رو میبرن، الان میان و این داخل هپارین بوده، یا میذارن ببخشید داخل سروم خالی میذارن این رو، اون وسیله اصلی ما یا همون پورت ما رو. ببینید اینه یه لوله داره بهش وصل میشه، وصل که شد بعد این پیچش رو اینجا یه پیچ اول فرستادن بالاش، قفل کردن روش، دیگه این لاک میشه. اون پاکتی که درست کرده بودیم جای پورت میشه، میفرسته داخل. اگه اضافه باشه باز اینجا میان و یک تکونی بهش میدن که این لوله اضافه نباشه، پیچ نخوره. به هرچه لوله این ور اضافه بود کشیدن و دارن میفرستن توی رگ. خب دیگه اینجا فقط میمونه این که بیان این قسمت رو سابکوتانوسش رو بزنن، پوست این قسمت و پوست همون قسمت پایین. خب الان پورت ما گذاشته شد، از نخ ویکریل 2-0 یا 3-0 استفاده میشه برای این قسمت. الان شاید برای تو سوال باشه خب این چجوری کار میکنه. ببین یه آمپول اگه بزنید اینجا، یه آمپول اگه بزنید اینجا روی اون پورته، یه جوری طراحیش کردن که شما آمپول میزنید دارو رو از این لوله، از مخزنه به لوله و از لوله به رگ بدن انتقال میده.
یعنی الان دقیقا مثل یک تزریق عضلانی میمونه، میخوان دارو براش وضع کنن، یه سوزن مخصوص هم البته داره، اون سوزن مخصوصه رو میان به اینجا میزنن زیر پوست، زیر پوست هم برآمده از قشنگ پیداست این پورت کجاست، نیست که قایم باشه معلوم نباشه، پورت مشخصه، از طریق اون نیدلش میزنن و دارو رو تزریق میکنن. خب پوست و زیر جلد رو ایشون میزنه، نه پوست به صورت سابکوتانوس زدن. بالا رو هم اومدن یه مقداری چسب زدن. خب امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر میتونید به وبسایت بنده به آدرس iranor.ir مراجعه کنید. اونجا به صورت روزانه ویدیوهای بیشتری رو قرار میدم. موفق و مؤید باشید.